سیفل یکی از بهترین و مطمئن‌ترین کیف پول‌هایی هستش که اگر توی حوزه ارز دیجیتال فعالیت می‌کنی بدون شک باید ازش استفاده داشته باشین، چرا که در کنار امکانات بالایی که در اختیارتون میذاره امنیت بالایی هم برای دارایی‌هاتون فراهم میکنه. توی این ویدیو میخوام یکی از کامل‌ترین آموزش‌هایی که در ارتباط با این کیف پول مشاهده کردین رو در اختیارتون بذارم. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و خیلی خوشحالم که توی این ویدیوی آموزشی در خدمتتون هستم. برای استفاده از این کیف پول مثل بقیه کیف پول ها لازم هستش که اپلیکیشن اون رو روی گوشی موبایل خودتون نصب بکنید. فارغ از اینکه گوشیتون اندرویدی هستش یا iOS، فقط کافی هستش که اسم سیفل رو همونجور که توی تصویر هم اسم و همینجور لوگوش رو مشاهده می‌کنین داخل گوگل پلی یا اپ استور سرچ بکنید و اپلیکیشن اون رو نصب داشته باشین. البته کیف پول سیفل یه نسخه سخت افزاری هم داره که اگر شما بخواید از اون استفاده بکنین امنیت بالاتری رو میتونه برای دارایی هاتون فراهم بکنه. البته این نکته مهم رو در نظر داشته باشین که برای استفاده از نسخه سخت افزاریش هم همچنان شما لازم هستش که از اپلیکیشن اون استفاده بکنید. ولی فرقش با نسخه نرم افزاری و چیزی که الان می‌خوایم توی این ویدیو استفاده بکنی اینه که برای استفاده از نسخه سخت افزاری زمانی که شما می‌خواید دارایی‌های خودتون رو برداشت بکنی لازم هستش که یه سری تاییدیه ها رو روی سخت افزار هم بزنید و این شکلی هستش که امنیت بالاتری رو براتون فراهم میکنه. ولی نکاتی که توی این ویدیو میگم رو اگر رعایت بکنی همین نسخه نرم افزاری هم میتونه امنیت بالایی رو برای دارایی های شما فراهم بکنه. البته کیف پول سیفل به غیر از نسخه موبایلیش یه نسخه هم برای سیستم های کامپیوتری داره که در واقع روی مرورگر ما به صورت یه اکستنشن نصب میشه که در ادامه ویدیو نحوه کار با اون رو هم بهتون آموزش میدم. بعد از اینکه اسم این اپلیکیشن رو داخل گوگل پلی یا اپ استور سرچ کردین یا همچین اسمی براتون آورد اون رو میتونین نصب بکنین. از تعداد دانلودها و همینجور امتیاز بالای اون هم میتونین متوجه بشین که این کیف پول بین کاربرها محبوبیت بالایی داره. بعد از اینکه اپلیکیشن رو نصب کردین کافیه که روی دکمه اوپن کلیک بکنین که یه همچین محیطی براتون باز بشه. اینجا روی دکمه کرییت نیو والت کلیک میکنین که یک کیف پول جدید بتونین ایجاد بکنین. حالا اگر از قبل داخل کیف پول های دیگه و اپلیکیشن های دیگه کیف پول خودتون رو ساختین میتونین کلمات بازیابی خودتون رو از داخل اون کیف پول ها برداشت بکنین، بکاپ بگیرین و در نهایت با استفاده از دکمه دومی که اینجا هست کلمات بازیابی خودتون رو اینجا وارد بکنین که از طریق کیف پول سیفل بتونین به دارایی‌های خودتون دسترسی داشته باشین. من اینجا روی دکمه اول کلیک میکنم که یه دونه کیف پول جدید اینجا بسازم. اینجا اون ابتدا از ما میخواد که یه پسورد برای ورود به کیف پول خودمون انتخاب بکنیم. این پسورد رو اگر شما فراموش بکنین مشکل خاصی برای داراییتون ایجاد نمیشه. مهم کلمات بازیابی هستش که در ادامه بهمون نمایش میده. پس حواستون به این موضوع مهم باشه. بهتونم توصیه میکنم از گزینه یوز لاین پسورد استفاده بکنید و یه پسورد قوی‌تر برای استفاده از این کیف پول برای خودتون تعیین کنید. این شکلی اگر گوشی موبایلتون دست یه نفر افتاد خواست از کیف پولتون استفاده بکنه و داراییتون رو به شکلی به سرقت ببره، حداقل حد زدن پسوردی که طولانی هستش، پسوردی که سخت هستش براش مشکل ساز هستش. ولی اگر صرفا از پسورد دیفالت که به صورت عددی هست استفاده بکنین خب ممکنه خیلی راحت بتونه اون رو حدس بزنه و به کیف پول شما دسترسی پیدا بکنه. به خاطر همین من از این دکمه استفاده میکنم و یه پسورد قوی با حروف برای خودم اینجا استفاده میکنم. حالا برای اینکه زمان ویدیو گرفته نشه من یه پسورد نسبتا ساده اینجا انتخاب کردم، ولی بهتون توصیه میکنم شما از پسورد قوی که ترکیبی از حروف کوچیک، حروف بزرگ، عدد و کاراکتر هستش استفاده بکنین که حد زدن اون برای افراد دیگه به این سادگی ها نباشه. حالا روی دکمه نکست کلیک میکنین. اینجا ازمون میخواد که اگر تمایل داریم از تاچ آیدی یا حتی فیس آیدی گوشی موبایل خودمون استفاده بکنیم که هر سری لازم نباشه این پسورد رو وارد بکنیم. من تاچ آیدی رو میزنم و اینجا برای من فعالش میکنه. حالا توی این مرحله میگه که کیف پول ما آماده هستش. ما میتونیم گزینه دوم رو بزنیم، بکاپی از کلمات بازیابی خودمون دریافت نکنیم، یا اینکه روی دکمه اول کلیک بکنیم و یه بکاپی از کلمات بازیابی کیف پول خودمون داشته باشیم که بهتون توصیه میکنم حتما گزینه اول رو بزنید. توی این مرحله لازم هستش که شما روی گزینه دوم کلیک بکنید که به شکل دستی کلمات بازیابی یا ریکاوری فرایز رو بهتون نمایش بده و شما اونها رو یادداشت بکنید. اگر از گزینه اول استفاده بکنید کلمات بازیابی داخل گوگل درایو شما ذخیره میشه، ولی توصیه اکید میکنم که
کلمات بازیابی خودتون رو تحت هیچ شرایطی توی محیط‌های آنلاین مثل گوگل درایو، مثل آیکلود، مثل فضای جیمیلتون یا حتی گوشی موبایل خودتون به صورت اسکرین شات ذخیره نکنید. اگر گوشی موبایلتون دست یه نفر دیگه بیفته یا یه نفری به این سرویس های آنلاین شما دسترسی پیدا بکنه، خیلی راحت میتونه با کلمات بازیابی که خودتون دو دستی تقدیمش کردین به دارایی هاتون دسترسی پیدا بکنه و کل دارایی شما رو به سرقت ببره. پس این نکات ریز امنیتی رو با دقت رعایت بکنین که مشکلی برای دارایی هاتون به وجود نیادش. من روی گزینه دوم کلیک میکنم. اینجا یه سری توضیحات بهم نمایش میده که این کلمات رو گم نکنم، اونها رو حتما یه جای مطمئن یادداشت بکنم و موارد روتین این شکلی که تیکاش رو بزنیم روی این گزینه کلیک بکنیم ازمون میخواد که پسورد کیف پول رو اینجا وارد بکنیم. تو بعضی از مراحل کیف پول مثل همین مرحله لازم هستش که شما حتما پسوردتون رو وارد بکنید. ازتون فیس آیدی یا تاچ آیدی رو دریافت نمیکنه. توی این مرحله لازمه که شما کلمات بازیابی که اینجا بهتون نمایش داده رو با دقت روی کاغذ یادداشت بکنید و توجه هم داشته باشین که ترتیبشون هم مهم هستش، اونها رو اشتباهی وارد نکنید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین روی دکمه نکست کلیک میکنین. توی این صفحه این کلمات رو باید وارد بکنین. اگر به درستی واردشون کرده باشین دکمه وریفای رو بزنین، بکاپ گیری از کلمات بازیابی داخل کیف پول براتون انجام میشه. حتما کلمات بازیابی رو روی کاغذ یادداشت بکنین، یه جای مطمئن نگهداری بکنین و برای اینکه خیال خودتون راحت باشه روی چند تا تیکه کاغذم یادداشت بکنین که حالا اگر خدایی نکرده یکی از این کاغذها رو گم کردین یا بهش دسترسی نداشتین، کاغذهای دیگه‌ای باشه که بعداً بتونین ازشون استفاده بکنین. با این کار اگر گوشی موبایل شما به سرقت بره یا حتی اپلیکیشن سیفل رو به اشتباه از روی گوشی موبایل خودتون پاک بکنی، با استفاده از کلمات بازیابی که روی کاغذ یادداشت کردین میتونین مجددا کیف پول سیفل رو نصب بکنین. کلمات بازیابی رو با استفاده از گزینه دوم داخل کیف پول خودتون وارد بکنین و تمام داراییتون براتون ریکاوری میشه. این موضوع در ارتباط با نسخه سخت افزاری کیف پول سیفل هم صدق میکنه. اگر شما کیف پول سخت افزاریتون گم بشه یا دچار مشکل بشه، اگر کلمات بازیابی رو داشته باشین میتونید مجددا یک کیف پول سخت افزاری دیگه تهیه بکنین. توی مراحل نصبش به جای ایجاد کردن یه دونه والت جدید گزینه ریکاوری رو استفاده بکنین و در نهایت نسخه سخت افزاری جدید رو با استفاده از کلمات بازیابی که دارین داخل اپلیکیشن سیفل ریکاوری بکنین. پس حواستون خیلی به این کلمات بازیابی باشه که کل دارایی شما به اونها وابسته هست. من از این مراحل رد میشم چون که الان میخوام که این مراحل رو سریعتر بگذرونم که نکات تکمیلی رو بهتون توضیح بدم. اینجا هم یه سری توضیحات در ارتباط با کیف پول بهمون نمایش میده، گزینه‌های مختلفش رو بهمون میگه که کارکردشون چی هستش. میتونین اونها رو ببینین یا اینکه خیلی سریع ردشون بکنین. گزینه بای که اینجا مشاهده میکنین برای من و شمایی که داخل ایران زندگی میکنیم کاربردی نداره، پس از این گزینه کلا میگذریم چون برای اونهایی هستش که خارج ایران زندگی میکنن و حالا به ابزارهای پرداخت بین‌المللی مثل ویزا کارت و مسترکارت دسترسی دارن. چیزی که ما توی ایران بیشتر باهاش کار داریم گزینه‌های سند و ریسیو هستش که هم از این قسمت بالا میتونین بهشون دسترسی داشته باشین، هم خیلی ساده تر اگر روی هر کدوم از این ارزهای دیجیتال اینجا کلیک بکنی دکمه سند و ریسیو داخل صفحه اونها هم وجود داره. زمانی که شما روی دکمه ریسیو بزنی در واقع میخواین دارایی رو داخل کیف پول خودتون دریافت بکنین. حالا اگر بکاپ گیری رو به شکل کامل طی نکرده باشین این شکلی پیغامی هم بهتون نمایش میده که حالا من دکمه اسکیپ رو میزنم که ازش رد بشم و بعد از اینکه روی دکمه ریسیو کلیک میکنی آدرس کیف پول به همراه QR کد اون رو بهتون نمایش میده. این رو شما در اختیار هر شخص دیگه قرار بدین خیلی راحت میتونه اون ارز دیجیتال رو به کیف پول شما واریز بکنه. بهتونم توصیه میکنم حتما روی دکمه کپی کلیک بکنین، به این خاطر که اگر بخواین آدرس کیف پول رو تایپ بکنی ممکنه که یکی از این حروف یا اعداد رو به اشتباه وارد بکنی و اگر اون شخص دارایی رو به کیف پول اشتباهی واریز بکنه به هیچ عنوان قابل برگشت نیستش. پس اگر میخواین خیالتون راحت باشه هم آدرس کیف پول هم QR کد اون رو به شکل دقیقی برای اون شخص ارسال بکنین. حتی اگر خودتون هم خواستین از طریق یه صرافی خارجی یا صرافی ایرانی مبلغی رو به کیف پول خودتون منتقل بکنین این نکات کلیدی رو رعایت بکنین که حالا در ادامه این موارد رو هم با هم انجام میدیم. من برمیگردم عقب. زمانی هم که بخوایم
ارز دیجیتال خودمون رو از داخل این کیف پول ارسال بکنیم به یه نفر دیگه یا به حساب صرافی خودمون، کافیه که روی دکمه سند کلیک بکنیم. توی این قسمت بالا که نوشته تو، آدرس کیف پول مقصد رو کافیه که وارد بکنیم. توی این قسمت کافیه که موجودی و مبلغی که میخوایم انتقال بدیم رو بزنیم. در نهایت دکمه نکست رو کلیک میکنیم، بهمون میگه که چه مقدار باید کارمزد پرداخت بکنیم. اگر با موارد اوکی بودیم، در نهایت روی دکمه کانفرم میزنیم و تراکنش با موفقیت انجام میشه. حالا اگر بخواید ارز دیجیتال جدیدی رو داخل کیف پول سیفل اضافه بکنی، پروسه این هم خیلی ساده هستش. فقط کافیه که روی این دکمه سه نقطه‌ای که اینجای تصویر هست کلیک بکنی، منیج کوینز رو بزنی، لیست ارزهای دیجیتال مختلف رو اینجا بهتون نمایش میده. فرض بکنید که من میخوام ارز آدا یا همون کاردانو رو اضافه بکنم، فقط کافیه که تیکش رو اینجا روشن کنم. یا فرض بکنید که میخوام ارز دیگه‌ای مثل آواکس رو اینجا اضافه بکنم، فقط کافیه که تیکش رو روشن بکنم. در نهایت اد کوین رو میزنم و این ارزهای دیجیتال داخل کیف پول من اضافه میشه. حالا فرض بکنید که شما میخواین یه ارز دیجیتالی که داخل این لیست نیست رو توی کیف پول اضافه بکنین. پروسه اینم خیلی ساده هستش. دوباره روی همین سه نقطه کلیک میکنین، منیج کوینز، اینجا توی قسمت سرچش اسم اون ارز دیجیتال رو سرچ میکنیم، مثلا USDT، که من اینجا اگر این سرچ رو انجام بدم ارز تتر رو روی شبکه‌های مختلف برام میاره. فرض بکنید که من میخوام ارز تتر روی شبکه BP20 رو توی کیف پولم اضافه بکنم، همینی که اینجا شما دارین مشاهده میکنید. فقط کافیه دکمه به اضافه رو بزنم که داخل کیف پول من اضافه بشه. یا مثلا ارز USDT روی شبکه پالیگان رو میخوام اضافه بکنم، همین شکلی ساده شما میتونید اون رو داخل کیف پولتون اضافه بکنید. اگر بعداً هم خواستین این ارزها رو داخل کیف پولتون به شکلی مخفی بکنین، فقط کافی هستش که این تیکی که الان روشن شده بزنین که به شکلی خاموش بشه. حالا اگر به صفحه اصلی کیف پول برگردیم، یه بار رفرش بکنیم، این ارزهای جدید هم داخل کیف پولمون اضافه شده و میتونیم اونها رو مشاهده بکنیم. این موضوع مهم رو حواستون باشه که کیف پول سیفپل جزء معدود کیف پولایی هستش که از ارزهای دیجیتال مختلف و بلاکچین های مختلفی پشتیبانی میکنه و عملا کار من و شما برای نگهداری ارزهای دیجیتال به شدت ساده شده. چون در حالت عادی خیلی از کیف پول‌ها ارزهای دیجیتال محدود روی بلاکچین های محدودی رو پشتیبانی میکنن. اگر مثلا شما بخواید ارز دیجیتالی مثل آواکس یا مثلا ارز دیجیتالی مثل کاردانو رو نگهداری بکنی، ممکنه که داخل اون کیف پول پشتیبانی نشه و لازم باشه که کیف پول مخصوصی که برای اون ارز دیجیتال هست رو نصب و دانلود بکنید. ولی حداقل برای کیف پول سیفپل این قبیل محدودیت‌ها وجود نداره. یه نکته جذاب دیگه ای رو در ارتباط با کیف پول سیفپل میخوام بهتون توضیح بدم. فرض بکنید شما میخواین یه ارز دیجیتال رو داخل کیف پول سیفپل اضافه بکنید، ولی زمانی که توی این قسمت میاین اسم اون ارز دیجیتال رو سرچ میکنید براتون نمیاره. شما در این حالت هم همچنان میتونید اون توکن و ارز دیجیتال رو داخل کیف پول سیفپل داشته باشین و ازش استفاده بکنید. ولی یه شرط مهم داره، اونم اینه که شبکه اصلی و بلاکچین اصلی اون شبکه داخل کیف پول سیفپل پشتیبانی بشه. یعنی چی؟ فرض بکنید که من توکنی که میخوام داخل کیف پول سیفپل داشته باشم روی شبکه‌ای مثل بایننس اسمارت چین هستش یا روی شبکه دیگه‌ای مثل سولونا هستش. من اینجا سول رو سرچ میکنم، روی شبکه‌ای مثل سولونا هستش. در این حالت شما فقط کافیه که وارد همین سه نقطه بشین، منیج کوین رو بزنین، اینو بیاین تا انتها، یه گزینه انتهای صفحه هستش به اسم اد کاستوم توکن. اینجا شما شبکه رو لازمه که انتخاب بکنین، مثلا شبکه بایننس اسمارت چین، شبکه سولونا یا هر شبکه دیگه‌ای که اینجا دارین مشاهدهش میکنی و داخل کیف پول سیفپل پشتیبانی میشه. همونجور که میبینی شبکه‌های زیادی داخل کیف پول سیفپل پشتیبانی میشه. اسم اون شبکه رو اینجا سرچ میکنین که براتون بیاره، مثلا شبکه بایننس اسمارت چین. حالا کافی هستش که کانترکت آدرس اون توکن رو اینجا پیست بکنین که در نهایت اون توکن رو بدون دردسر بتونین داخل کیف پول سیفپل داشته باشین و ارز دیجیتال خودتون رو اینجا نگهداری بکنین. حالا برای اینکه این بخش رو بهتر متوجه بشین، من داخل اکسپلور BSC اسکن که برای شبکه بایننس اسمارت چین هستش وارد شدم. اینجا کانترکت آدرس ارزی مثل پپر رو به من نمایش میده. اگر توجه بکنید تو این قسمت آدر اینفو نوشته کانترکت آدرس که اینجا اگر روی این قسمت کلیک بکنم کپی برام میشه. حالا اگر وارد
کیف پول سیف ول بشم توی قسمت کانترکت آدرس این رو پیست بکنم، هم اسم ارز دیجیتال، نمادش و دسیمالش رو برام میاره که چند تا صفر در واقع داره. کانفرم رو که بزنم ارز پپه توی کیف پول سیف ول من اضافه میشه و میتونم اینجا اون رو مشاهدهش بکنم. حالا اگر احیانا براتون نیورد، مجددا وارد این قسمت 3 نقطه میشین، منیج کوین رو میزنید، نماد اون توکن رو اینجا سرچ میکنین و در نهایت اینجا ارز دیجیتال رو که براتون آورد، کانترکت آدرسش رو چک کردین با سایت BSC اسکن یا اون شبکه بلاکچینی یکی بود، روی دکمه ادش کلیک میکنین که در نهایت توی کیف پول شما اضافه بشه و بتونین اون رو مشاهده بکنین. میبینین که اینجا ارز پپه برامون اضافه شد. حالا اگر بخوایم یه ارز دیجیتال رو به کیف پول سیف ول خودمون انتقال بدیم، فقط کافیه که توی این قسمت بالا تو بخش سرچ اسم اون ارز دیجیتال یا نمادش رو سرچ بکنیم، مثلا ارز تتر که USDT هستش، شبکه مد نظرمون رو اینجا انتخاب بکنیم. من میخوام روی شبکه BP20 ارز دیجیتال تتر خودم رو انتقال بدم. دکمه ریسیو رو میزنم، آدرس کیف پول رو اینجا برام میاره، روی دکمه کپی کلیک میکنم. حالا وارد حساب صرافی خودم میشم. اینجا صرافی تبدیل هستش. ارز تتر رو اینجا در حال حاضر من مقداری ازش دارم، روی ارز تتر کلیک میکنم، دکمه برداشت رو میزنم، ارسال ارز دیجیتال رو میزنم. توی این قسمت شبکه‌های مختلف رو برای من میاره که یکی از اون شبکه‌ها شبکه BP20 یا همون بایننس اسمارت چین هستش. روی اون کلیک میکنم، آدرس کیف پولی که از سیف ول کپی کرده بودم اینجا پیستش میکنم. حتما چند بار آدرس کیف پول رو با چیزی که داخل اپلیکیشن سیف ول بود مقایسه بکنین که مغایرتی اینجا وجود نداشته باشه. چند کاراکتر اول و همینجور چند کاراکتر آخرش رو بهتر هستش که چک بکنید. من اگر اینجا الان این چک رو انجام بدم، میبینین که چند کاراکتر آخر دقیقا مطابق چیزی هستش که اینجا وجود داره، یا حتی چند کاراکتر اول رو اگر چک بکنم میبینین که دقیقا مطابق همون هستش. حالا اینجا مبلغ و میزانی از تتر که میخوام انتقال بدم انتخابش میکنم، واردش میکنم. حالا اگر اینجا روی دکمه جزئیات برداشت کلیک بکنی، بهتون میگه که موجودی کیف پولتون توی صرافی چقدر هستش، کارمزد شبکه که در واقع صرافی از ما میگیره چه عددی هستش و مقداری که توی کیف پولمون دریافت میکنیم چه میزانی هستش. اگر روی دکمه برداشت کلیک بکنیم، اینجا لازم هستش که کدی که به ایمیل و همینجور شماره موبایلمون ارسال میشه اینجا واردش بکنیم. توی قسمت کد 2 مرحله گوگل هم کدی که داخل اپلیکیشن گوگل اتنتیکیتور بهمون نمایش میده و 1 دقیقه هم اعتبار داره اینجا وارد میکنیم، تایید برداشت رو میزنیم. یه چند دقیقه زمان میبره که صرافی برداشت ما رو تایید بکنه و در نهایت موجودی تتر ما داخل کیف پولمون افزایش پیدا بکنه. همونجور که مشاهده میکنین یه همچین پیغامی بهمون نمایش میده و در نهایت چند دقیقه زمان میبره که تراکنش ما توی شبکه اتفاق بیفته، صرافی هم اون رو تایید بکنه و داخل کیف پول سیف ول خودمون اون رو دریافتش بکنه. حالا اینجا یه نکته کلیدی وجود داره، اونم اینه که زمانی که شما وارد کیف پول خودتون میشین، موجودی ارز تتر خودتون افزایش پیدا میکنه. ارز تتر رو با کلیک کردن روی دکمه سند نمیتونین برداشتش بکنین. چرا؟ در حالت عادی برای انتقال ارزهای دیجیتال داخل کیف پول سیف ول یا هر کیف پول دیگه ای شما لازم هستش که مقداری از ارز اصلی اون شبکه رو توی کیف پول خودتون موجود داشته باشین که کارمزد نقل و انتقال از طریق برداشت ارز اصلی اون شبکه انجام بشه و در نهایت تراکنش شما با موفقیت داخل شبکه اتفاق بیفته. حالا این یعنی چی؟ فرض بکنید که من میخوام ارز اتریوم رو انتقال بدم. برداشت ارز اتریوم من بدون مشکل انجام میشه. چرا؟ چون کارمزد من رو از ارز اصلی شبکه که خود اتریوم هست برداشت میکنه. ولی اگر بخوام ارز تتر خودم رو که روی شبکه اتریوم یا همون ERC20 هست برداشت بکنم، این انتقال انجام نمیشه. به من ارور میده، میگه که تو مقداری ارز اتریوم یا همون ETH باید داخل کیف پولت داشته باشی که در نهایت این انتقال با موفقیت انجام بشه. پس اگر یه همچین اروری رو داخل کیف پول سیف ول یا هر کیف پول دیگه ای دریافت کردید، بدونین که موضوع این هستش. ولی حالا استثناءً برای ارز تتری که ما اینجا داخل کیف پول سیف ول خودمون واریز کردیم، این موضوع الانی که ویدیو رو دارم براتون ضبط میکنم صدق نمیکنه. کیف پول سیف ول و همینجور شبکه بایننس اسمارت چین کارمزد نقل و انتقال روی شبکه خودشون رو صفر کردن و ما بدون داشتن ارز اصلی شبکه که BNB روی شبکه بایننس اسمارت چین هستش
میتونیم نقل و انتقال تتر و چند تا استیبل کوین دیگر رو انجام بدیم. ولی همچنان اگر شما توکن های دیگه‌ای روی شبکه بایننس اسمارت چین داشته باشین، مثلا توکن کیک، لازم هستش که مقداری ارز BNB روی شبکه بایننس اسمارت چین توی کیف پول خودتون داشته باشین. حواستون به این موضوع مهم باشه. برای اینکه ارز BNB رو داخل کیف پول سیفل خودتون واریز بکنین، لازم هستش که وارد صفحه اون بشین، دکمه ریسیو رو کلیک بکنین، آدرس کیف پول رو براتون میاره که اگر توجه بکنید این آدرس با آدرسی که برای تتر روی شبکه BP20 بهمون نمایش داده بود یکی هستش، یا حتی برای ارز پپه این رو بررسی بکنیم میبینین که آدرس کیف پول یکی هست. ولی مثلا برای ارزی مثل بیت کوین اگر روی دکمه ریسیو کلیک بکنیم این موضوع دیگه صدق نمیکنه، آدرس کیف پولش متفاوت از اون شبکه هستش. یا مثلا برای ارزی مثل کاردانو آدرس کیف پول متفاوت از شبکه‌های قبلی هست. خب حالا برگردیم به موضوع اصلی خودمون. برای اینکه تراکنشامون داخل یه شبکه اتفاق بیفته لازم هستش که مقداری از ارز اصلی اون شبکه داخل کیف پولمون داشته باشیم. اینجا من وارد صفحه ارز BNB روی شبکه BP20 میشم، روی دکمه کپی کلیک میکنم. حالا کافی هستش که توی صرافی مثل تبدیل وارد بشیم، ارز ریال خودمون رو مقداریش رو تبدیل به ارز BNB بکنیم. در حد $1-2 هم کفایت میکنه، بیشتر لازم نیستش که شما خرید ارز BNB انجام بدین. چرا؟ چون که کارمزد نقل و انتقال روی شبکه بایننس اسمارت چین یا همون BP20 به شدت پایینه، در حد چند سنت هستش. بعد از اینکه خرید ارز BNB رو انجام دادین، اینجا فقط کافیه که سرچش بکنین، براتون که آورد اینجا روی دکمه برداشت کلیک میکنین. پروسه دقیقاً مثل انتقال ارز تتر هستش. شبکه رو انتخاب میکنین، روی همون بایننس اسمارت چین قرار میدین، آدرس کیف پول موجودی که میخواین انتقالش بدین اینجا وارد میکنین، دکمه برداشت و در نهایت ادامه پروسه رو طی میکنین که برداشت ارز اصلی اون شبکه هم اینجا اتفاق بیفته. حالا بیایم به طور عملی انتقال یه ارز دیجیتالی که داخل کیف پول سیفل داریم به مقصد یه صرافی یا یه کیف پول دیگه هم با هم انجام بدیم. فقط کافیه که ارزی مثل تتر که همین الان توی کیف پولمون موجود هست روی صفحه اون کلیک بکنیم، دکمه سند رو بزنیم. اینجا لازم هستش که آدرس کیف پول مقصد رو وارد بکنیم. اینجا من وارد حساب صرافی توبیت خودم شدم، روی دکمه asset کلیک میکنم، ارز تتر رو اینجا سرچ میکنم که برام بیاره، روی دکمه دیپازیت کلیک میکنم، شبکه‌های مختلفی که داخل این صرافی پشتیبانی میشه رو بهم نمایش میده. فقط کافیه که روی شبکه BSC یا همون بایننس اسمارت چین که BP20 هستش کلیک بکنم که آدرس کیف پول رو اینجا بهم نمایش بده. دکمه کپی رو میزنم، وارد کیف پول سیفل خودم میشم، پیست رو میزنم، اینجا مبلغ و موجودی که میخوام به حساب صرافیم انتقال بدم وارد میکنم. مثلا کل مبلغ که $200 هست رو میخوام انتقال بدم، دکمه نکست رو میزنم. توی این صفحه به هم یه جزئیاتی از تراکنش نمایش میده. آدرس کیف پول مبدا که همین کیف پول سیفلمون هستش، توی قسمت تو آدرس کیف پول مقصد که در حال حاضر برای صرافی تو بیت هست رو به همون نمایش میده. چند کاراکتر اول و آخر رو حتما چک بکنین که آدرس کیف پول درست باشه. در نهایت نتورک فی یا کارمزد برداشت رو به همون نمایش میده که در حال حاضر روی شبکه بایننس اسمارت چین شما هیچ کارمزدی لازم نیستش که پرداخت بکنین، کارمزدتون صفر هستش. حالا روی دکمه سند کلیک میکنین، اینجا یه تاییدیه ازتون میگیره، یا حالا به صورت تاچ آیدی و فیس آیدی یا پسورد کیف پول رو لازمه که وارد بکنین. در نهایت تراکنشتون انجام میشه. یه چند دقیقه زمان میبره که موجودی شما داخل حساب صرافیتون شارژ بشه یا داخل کیف پول مقصدی که بهش واریز کردین مبلغ شما انتقال پیدا بکنه. حالا اگر روی تراکنش مورد نظری که انجام دادین کلیک بکنین، اینجا جزئیات تراکنش رو هم براتون میاره. چند بار اگر صفحه رو رفرش بکنین، اگر در حالت پندینگ باشه در نهایت به حالت ساکسس تغییر میکنه که موفقیت آمیز هستش و در نهایت جزئیات تراکنش رو بهتون نمایش میده. توی قسمت ترانزکشن هش هم میتونین جزئیات کاملتری از این تراکنش رو مشاهده بکنین. اصولا اگر بخواید برای یه نفر دیگه ارز تتری واریز بکنین یا یه ارز دیجیتالی واریز بکنین، بهتون میگه که از این صفحه یه اسکرین شات تهیه بکنین، ترانزکشن هش یا همون ترانزکشن آیدی که اینجا دارین مشاهده میکنین، دکمه کپیش هم الان زدم،
این رو هم برامون بفرستین که ما چکش بکنیم. اگر روی این قسمت هم کلیک بکنی میتونین داخل اکسپلور اون شبکه بلاکچینی جزئیات کامل تراکنشی که انجام داده بودین رو کامل مشاهده بکنید. حالا بیایید با هم دیگه نحوه نصب و استفاده از نسخه اکستنشن کیف پول سیفال که برای سیستم کامپیوتری هست هم با هم دیگه پیش بریم. فقط کافیه که وارد سایت safefile.com بشین. بهتونم توصیه میکنم حتما آدرس سایتش رو اینجا کامل مشاهده بکنین، داخل آدرس بار مرورگر خودتون وارد بکنین که وارد سایت های فیک نشین. وارد سایت میشین، اینجا خیلی بزرگ دکمه دانلود رو براتون نمایش داده. اگر روی اون کلیک بکنی وارد همچین صفحه‌ای میشین که اینجا بهمون گفته که شما می‌خواید برای کدوم مرورگر کامپیوتری از این اکستنشن استفاده بکنید. در حال حاضر مرورگر من مرورگر کروم هستش، پس اینستال فور کروم رو میزنم. در نهایت ما رو وارد سایت کروم وب استور میکنه و اینجا کافیه که روی دکمه اد کلیک بکنیم که این اکستنشن روی مرورگر ما نصب بشه. از اونجایی که من از قبل این اکستنشن رو داخل مرورگر خودم نصب کردم، به این شکل داره گزینه ریموو رو برام میاره. بعد از اینکه نصبش رو انجام دادین روی این قسمت بالا اگر کلیک بکنین اکستنشن های مختلفی که دارین رو براتون میاره. فقط کافیه که برای اکستنشن سیفال این دکمه پین کردن رو بزنین که توی این قسمت بالایی اکستنشن کیف پول سیفال رو بهتون نمایش بده. من اینجا کلیک میکنم، همونجور که میبینین دو تا گزینه کلی داره. بهمون میگه که یه دونه ولت جدید ایجاد بکنین یا اینکه ولتی که دارین رو اینجا ایمپورت بکنین. من الان میخوام ولتی که توی گوشی موبایل خودم دارم رو اینجا اضافهش بکنم، پس روی دکمه ایمپورت ولت میذارم چون مراحل ساخت ولت رو با هم دیگه پیش رفتیم. یه پسوردم اینجا وارد میکنم. لزومی نداره که پسوردتون با نسخه موبایلی یکی باشه. حالا برای اینکه روی اپلیکیشن موبایلی به کلمات بازیابیمون دسترسی داشته باشیم فقط کافیه که اپلیکیشن رو باز بکنیم. این قسمت بالایی که اسم کیف پول رو بهمون نمایش داده روی اون کلیک بکنیم. اینجا اسم کیف پول‌های مختلفی که داریم رو برامون میاره. میتونیم حتی یه دونه کیف پول جدید هم اینجا ایجاد بکنیم. حالا اینجا یه دونه 3 نقطه گذاشته. روی اون کلیک میکنیم. خب توی این صفحه گزینه‌های مختلفی رو در اختیارمون گذاشته که ما کافیه روی دکمه بکاپ کلیک بکنیم. بیایم روی گزینه دوم، در نهایت پسورد کیف پول رو بزنیم و اینجا کلمات بازیابی رو بهمون نمایش میده. این کلمات رو به ترتیب اینجا وارد میکنیم که کیف پول اینجا هم برامون بالا بیاده. بعد اینکه کلمات رو وارد کردین روی دکمه نکست کلیک میکنین. یه اسمی برای ولت خودتون انتخاب میکنین. من مثلا مینویسم اینجا موبایل که بدونم همون کیف پولی هستش که داخل گوشی موبایلم داشتم ازش استفاده میکردم. دکمه کانفرم رو میزنیم. در نهایت اینجا این دکمه رو هم میتونیم کلیک بکنیم کیف پولمون و دی اپ هایی که داشتیم کامل کانکت بشه و کل موجودی و ارزهایی که داشتیم رو اینجا برامون میاره. به این خاطر که کیف پول من در حال حاضر خالی هستش، به این شکل داره کیف پول رو برام باز میکنه. ولی هر ارز دیجیتالی که شما داخل گوشی موبایل خودتون داشتین اینجا احیانا نیورد، فقط کافیه که همون مسیر رو طی بکنی. اینجا روی این قسمت کلیک بکنی، منیج کوینز رو بزنی، اسم اون ارز دیجیتال رو اینجا سرچ بکنی، مثلا همون ارز تتر روی شبکه BP20 یا همون بایننس اسمارت چین. اینجا زمانی که این کار رو انجام بدیم کامل برامون میاره. حتی تراکنش هایی هم که داشتیم اینجا به همون نمایش میده که اگر روی دکمه ریسیو هم اینجا کلیک بکنیم میبینیم که همون آدرس کیف پولی هستش که قبلتر داخل گوشی موبایل داشتیم اون رو مشاهده میکردیم. چند تا نکته تکمیلی هم در ارتباط با کیف پول سیفال لازم میدونم بهتون توضیح بدم. زمانی که شما داخل اپلیکیشن وارد میشین گزینه‌های مختلفی رو این بخش پایین بهتون نمایش میده. اگر روی دکمه مارکت کلیک بکنی اینجا میتونین ارزهای دیجیتال مختلف رو مشاهده بکنین. حتی بخش NFT ها یا نیوز رو اینجا بهتون نمایش میده. اگر وارد قسمت اکسپلور بشین اینجا دی اپ های مختلف یا اپلیکیشن های غیر متمرکز مختلف رو بهتون نمایش میده که برای بار اول یه همچین پیغامی بهتون نمایش میده. این تیک رو بزنین میتونین بخش دی اپ رو کامل اینجا مشاهده بکنین. دی اپ های مختلفی مثل صرافی پنکیک سواب، صرافی یونی سواب، صرافی هایپر لیکوید، جوپیتر یا کلی امکانات دیگه و اپلیکیشن های دیفای مختلف اینجا در دسترستون هستش. اگر وارد قسمت سواب بشین
ارزهای دیجیتالی که دارین و داخل کیف پول سیف‌فل هم پشتیبانی میشه، میتونین اونها رو سواب بکنین یا بدون اینکه وارد صرافی بشین ارز دیجیتال خودتون رو به صرافی انتقال بدین، همینجا انتقال اونها به ارز دیجیتال دیگه ای رو داشته باشید. مثلا اینجا فرض بکنید که من میخوام ارز بیت کوین خودم رو به ارز تتر روی شبکه ERC20 انتقال بدم. مقدارش رو وارد میکنم. توی این قسمت پایین پرووایدری که از طریق اون میتونم این سواب رو انجام بدم برام میاره. اگر روش کلیک بکنم میتونم پرووایدرهای مختلف رو اینجا بیارم که بعضیاشون مثل صرافی بایننس یا مثلا صرافی بینگ ایکس لازم هستش که شما داخل اون صرافی اکانت داشته باشین، حساب کیف پول سیف‌فل خودتون رو به حساب صرافیتون متصل بکنین که به این خاطر که این صرافی‌ها در حال حاضر احراز هویتشون اجباریه، خب به این راحتی‌ها نمیتونین این کارو انجام بدین. ولی این گزینه‌ای که به صورت پیش‌فرض برامون آورده یه صرافی غیر متمرکز هستش که از طریق اون میتونیم این سواب رو انجام بدیم. حالا توی این قسمت پایین ریت و همینجور میزان کارمزدی که ازمون دریافت میکنه رو به شکل کاملی بهمون نمایش میده. اگر با این موضوع اوکی بودین میتونین روی دکمه سواب کلیک بکنین که در نهایت این سواب داخل اپلیکیشن سیف‌فل براتون انجام بشه. حالا جزئیات اینکه سواب شما توی چه مرحله‌ای هستش رو میتونین از طریق گزینه‌ای که این قسمت بالا گوشه بالا سمت راست هستش به شکل کاملی مشاهده بکنین. تمام سواب هایی که داشتین هیستوریش رو اینجا براتون میاره. به شکل متوسط سواب هایی که شما داخل کیف پول سیف‌فل انجام میدین ممکن هستش که بین 20 دقیقه تا حتی 1 ساعت طول بکشه. پس اگر سواب کردید مثلا ارز بیت کوین شما از کیف پولتون خارج شد ولی همچنان ارز دوم رو داخل کیف پول دریافت نکردین، جزئیات تراکنش رو از قسمت هیستوری میتونید دقیق چک بکنید. توی قسمت ارن هم یه سری پیشنهاداتی که داخل کیف پول سیف‌فل وجود داره، پیشنهادات مطمئنی هستش که برای استیک کردن به حساب میادش، برای به دست آوردن موجودی بیشتری از یه ارز دیجیتال هستش. اینجا بهمون نمایش میده هر کدومو که تمایل داشتین، مثلا همین ارز سولونا رو روش کلیک میکنین، ارز خودتون رو اینجا میتونین استیک بکنین، موجودیتون رو بهتون نمایش میده و در نهایت میتونین از سود تخمینی سالانه‌ای که داخل کیف پول سیف‌فل و بخش ارنش وجود داره استفاده بکنید. تو این ویدیو سعی کردم که آموزش کیف پول سیف‌فل رو به جامع ترین شکل ممکن خدمتتون ارائه بکنم. اگر بخشیش رو متوجه نشدین حتما به اون قسمت ویدیو برگردین، دوباره نگاهش بکنین که دقیق مطالب براتون جا بیفته.